سلام کبرا خانم خوبی؟ ممنون سلامت بفرمایید. نسی داره برسیده بردم شو. دستی در نشید ممنون. داری خوبی؟ قربون دستی در نشید. دست در نشید. خواهش کنم. وای قفسه من خیلی قشنگ راست شدی. بعد این یه چند وقته اگه بذارم رو چی پر بوجال خالی شو؟ ولی خیلی قشنگی واقعا. خیلی هم لا اتاقت منظم تره، کلا منظم تره. وسایل پخش بلا نیستن داخل شف اتاق. دست در نکنه بابتی خواهد لازم دست در نکنه. خواهش کنم. به این بازه از اینچه استفاده کنی یلا سی دستت خوبه؟ بله خوبه. مثلا این گم تا مثل قبل من نیستم. خیلی خوبه باید باید بگیره ولی خب کلا این سرده هوا یه سردی هم سرش دستت مثلا مترجنسی تاثیر داره خشکن والا او سرده این چه علمش تاثیر داره دست در نکنه. خواهش کنم. تسمی دستش شد دستش اذیتی بوی؟ دستش خیلی خوبه مثلا خیلی کاری چنین نکنی چرشد خویه یه خود ترج خوب مثلا آب خواهی کاری کنه خیلی بهتر دمپوی آب دمپوی آب نزید بعد خیلی سکوره استفاده کنی؟ بعد باید بیام برسان سیپه سی داخل پی ها بعد نه بعد جپو بیاریم نه؟ نیست اصلا بردارش معمولا خورده ها؟ گو بردل ای قسمت معمولا جپو نیستن و قدریش مثلا بخیلی سی پیوشو استفاده کنی بعد نیست اصلا برچه هم جیجی ولی خیلی بالاترین طبقه بیایی شدومه این فرقون بیارم بری زمانت میرازی فرقون؟ فرقونی برام داخل سرازیری هم خیلی فرقونه باری سخته ولی بهتر از زیره چه برشد هایم هیچ حالا فرقون تیتیسی آن
کبرا خانم میگن تو انگار ناراحتی. کار ناراحتی خب بگو سنه مشکل سنه. ها؟ یه چیزی ساحل طوری تشاهد زندگی بهتره بود راحتی تا اینو بیایی تی خود. الان اونو زنده اونو زاش امن او رو. اونو الان اونو زاش امتر ایرانه. ایره خیلی گوی سرده سرما خوردی بی خود. خیلی سخته تا اینو زندگی کن. تا وقتی خودت سپران امری رسی شو بزدی راحتی آن تایید بخیر خیلی زندگی بهتری داری. اینا وقت بیان تا خطر اذیتی بود. که مثلا این تا امکانات زندگی رسی شو فراهم کنی مثلا سرد شو باید خطر اذیتی بود. دستی درد هاش که اون ناراحت نبوده خب پیشیا. ولی خب در آینده بیشتر خود بهتره الان نیارزه واقعا. این اذیتی بود. اینا خیلی اذیتی بود. خطر خیلی گوی سرما حسو خب. سرد. انسان چه بیشتر اینو ها تازه بالاخره اتاقش هم ناراحتی بود الان وقتی چه بسن دیته اوز بیشتر ناراحتی بود الان هم اصلا اجرانش نبود حتما در آن داره تئوری تی خود کمشتی کنی بیننده هم کمشتی کنن دست بدن نکنم این اذیتی بود ها این خیلی اذیتی بود بیشتر من به یه راحتی مثلا بچونی کرده این شده نیخوری ها گارش خونی گوری شده نیخوری خراب زیاد هم سنگینش نگه اوسان یه خطر میتاری بایش دومه این همه رای سر بلو این تو آمده میگم همین برای حالا فعلا باری بهتره تا خیلی بیشتر هم نیزش تو سفتی بود ها så går det ansikte. Nu går det ansikte.
ولی حافظ فاصله زیاد تا بخبره دوم بعد خوردش کنی سنگینه خیلی سفته خیلی سفته بعد فکر نکنم ما میتونم داخل ایستر از دی بره نه ايش اصلا خیشه يقوم فجأة يوم ایستر از دی بره نه امتحان کن ولی خیلی سفته خیلی بد میگم نیره به این راحتی ماما این راحتی نیره عجب رفتی خیلی برداشت دارم Pariu. فکر نکنم میره بزن ها بوش برم برم نونم هر زمان همین رو هم بشکنیش تورینی همین رو و همین رو هم بشکنیش تورینی نه حالا فعلا بس هستی امروز تا اگر بعدا چه خواستی راستش کنی نیاز بی معنی خیلی فقط همین دورش بریزی معنی خیلی فقط همین دورش بریزی خب بسه باره کلوه این امروزش مونش بیانشو داروش آدم میخوایی
چرا اینشون خوینه معنی خیلی شو سیمان برسی چرا خویه جال خالی هم دارن سیمان پر رو کنه بر با بزنیم باید خیده بریزی تا پرو نه اشتراط شو کنه Sadece iş bırak. Gel içeceğim ini. Doğru ismini ben bana ne? İçeceğim. Doğru ismini ben bana. Onu ne içeceğim? Hoş şekilde ben ne oldu? بخیت باش که؟ باید به پشت برزیم از دوباره پیشش با بیشتر بسید لار رسمونه برنامه اسی سیمان چشم میچف پشتش که میزینه بود و بگی چه نیست Seš vezme? ششمه اصابم خوب ببین قبل ازش که دیگه خیلی نراته بودی تو ببین سیکل نوع انسان در نوراحت نه باستران خیلی درد یا خیلی درد کنه تا برای هم مساچین بیارم ست دارا همیده تیسه خواه مساچینی
yere. Güzel. Zamierzam. Syf. Dobra, słuchaj. برای من نمسید یا خاصه همین بیشتر رو بیانستید خواهم بده. مطمئنی اون سرچین میان؟ ها بخون شو ها نسم برو برو فنه برو فن حیوان موسیقی یا از رنجش این گاهی مثلا احساس شما اینا رنجش چم رنج گون شاید مسرچین با قرص تیرشوی نوروز بشم هست تا اصلا اینجا چه بدانی سلام خیلی بیا آدم خونست جيش شو زیاده؟ ها انگار پوز زیاده شد خون شاید چرا نوالی خیلی سیم شو بام دست در نکنه نه زحمتش باشه که نمیتونم توی نمیزنسی توی نیواری؟ ممنون دست در نکنم چه میخوایی؟ چه یادم نیست الان انشالله صحبت کنم با آقای اپراتور تا من نمیتونیم شن بنویسید یا نه بلوش علایه چه میرسو ولی شن خدا اصلا نیست ولی باید تهیه کنیم خیلی خردشی خرزن داری ولی بهتره ایت شویه جمع‌تره باز میمون خیلی خدا سی چه مثلا بس صادره بعضی اینجا متصادری واقعا چه شروع کردی مراسبانی و همیه هیچی نکنیست ده خود بهتره خود قصد من دیمی خود بهتره بیم
بفرما خانم فیلم. ممنون حالا این شد. بفرما. حالا پلن شد. شما بخورید. نشست. زیر سمه ها.
آخرش doğru bu korkunu. Mahallede yanımız. آه چه Koyarsın bir şey. آه کلا قیمی او بیه دکانه او بیه Korkunu acırını. Hadi şey. Tehiyekini. Ziyad ini. Meblağı ziyad. خیلی سیمان مصرفی بود. ها سیمانی هرچه مصرفی بود باید فوقونه تنجره. ها سیمان و شنو Nasıl mصرف؟ یه ماشینی هیا بیا ماشین؟ من من کسی قرار بیا آقای مردا با این صحبتی با چه؟ با پیام دنیا ها که مزرعه ساخت بین سیره ها من نه نوستان خبر ناشتم به نظرم همونه خاطر همین کارومه ها دیدم در سشات هم نبود بزن سلام سلام خوبی سلامتی سلامت ممنون خانم خالدی بله بفهم خوبی سلامتی سلامتی ممنون بنده شریم از بونوس بله خواستم زمینتونه ببینیم کروکیش بکشیم یعنی ولی ما اقدامات قبل از مثلا مجوز انجام دهیم مجبور بینم ما صاف کاریش اینجا انجام دهیم صاف شو مثلا پیش از این و اینو نه اینا طبق نظریه مهندسی اینا باید برداشت راست ستون بنده بشه از چی میتونم استون چیزا اصلا یه سکر کلا هم زور باشه بعضی معلومه خوب نیست وضع مالیات خوب نیست نه بعضی نه معلومه زمین تو همینه زمین ها همینه چه فکری میسی ساخت این پروگرامه که به من دادی بالاش نوشته بزند به زمین ابوطالب خالدی یعنی شمالش بله این پایین مال غیر چی نیست خانم یعنی مال کسی نیست زمین مال خودتونه نه خریشه حالا دستاقه چنده کاری حرمت بده هست حرمت هست آه خریدیش نوشته شمال بزند به زمین ابوطالب خالدی بله جنوب که پایینش باشه مراد فیروز خالدی بله هم حقیقت علم نارم زمین بقیهش مال چیه حالا شما باید فردا تشریف بری بنیاد یک یه فرم رضاعتنامه هست و اونجا همسایگان زمینت امضا کنن آخه با همسایگان بیان قانون شد نه میتونی فرم بگیری بری پیششون امضا کنی چه خدای نکنه فردا دیگه به شمالقه در نیاد حالا باید همسایگان این فرم رضاعتنامه امضا کنن که مال تایید کنن که مال خودت یک بعدش هم حدوداً یک نزدیک 19 و خورده باید برجست یعنی باید پیرم پرداخت کنیم؟ بله سی پروانه ساخت قانون شد 19 میلیون 700 ما خیلی کلنجه اندرازش کنی خیلی ستونی هم بود شما باید پروانه ساخت حساب گوشی تو دقیقت هزینه‌اش میشه حالا فردا حالا میتونی به پیش بخشی نیبو مثلا آی کریمی نیبو مثلا چندتر هزینه کنی یا زایر با ما بزنم نیست بیای پیش حالا رئیس بنیادم فوقش میتونی یه دونه تخفیف بیشتر چه نمیتونه یعنی الان یه مجلس اصلا شما تا نوردی 10 روز هم وقت داره ما فکر چون الان چی بیاین مثلا که مهندسی سیاسی شکلی گم مجلس یاری نه مهندس باید بیا اینجا میخوای پروانه ساخت هیچ قانونی پروانه ساخت صادر بشه برات که بتونی نه بسازی وام هم بهت میدن پروانه ساخت وام هم میدن بعد قانون هم آجا بخوام کلنجه اندرازش کنم ما میدن کلنجی نه باید اینا ستونی بشه پس ستونی خیلی از اینا چی بود و دیگه قانونش اینه تو دست ما که نیست قانون پروانه ساخت نیست
اصلا این چی بگفتن یه فرمه. فاصل لازم هم مثلا اندازش متری همین، یا ها. بله زمین میشه خانم اینا نباید بساختی. مجبورم خب سرد مجبور شدی قانون یه قانونی هستی ما داریم اینا که باید پروانه صاحب وقتی میخوای بگیری باید ستون بندی کنی چه فردا سیل زلزله نه خرابش کنه اینا باید جمع کنی خودت. پس تو بندی خزینه تو بندی نه فردا مامور میفرستم اینا جمع نکنی پروانه هم بند نمیده. بهت گفته باشم حالا یه متری خواستیم بزنم رو زمینت که من چی زحمت می‌کنی شما بگید. چه تو بکنید دست من که نیست که کمک کنم. منم مامورم منظور. این شمال به طول 10 متر بزند به زمین مراد خواهد درسته؟ نه خب خب بزنم شرق هم به طول 25 متر بزند به زمین فیروز خالدی این هم قلب خدا همون میرم جلو پایینش به طول 10 متر میشه او بالا یا آبی بالا کن قسمتش جلو کنم نه خب دیگه همین 10 در 25 10 در 250 متر 10 در 25 متر بعد این همسایگان با این فرم امضا کنن به اضافه این هم فیش این شماره صاف یعنی الان میگن با هم همسایگان امضا کنین نه یه فرم جداگونه این فرم مال شماره صاف بنیاد توشه 19 میلیون 700 میلیون حساب فیش میاره به اضافه اون فرم همسایگان هم میره تحویل بنیاد تو فرم باید کنی بسونم فرم تو بنیاد فردا میره باید بیام بنیاد پیله برزم اصلا فرم بسونم بیام تا همسایل پرشم بله فرم میاری همسایگان فرم میکنه این مبلغ هم وارد میکنی با اون فیشتون میاری تحویل بنیاد میدی خواهی مثلا نخواهیم هزینه ای پرداخت نوشته بود ها تو نخواهیم مجازی شنین نیدیم حالا نه باید کدن این قانون حالا هزینه پرداخت هم میتونی کمش کنیم هیچ قومی از این طرف نیست 10 روز هم بیشتر وقت میکنه دست زده ما در خدمت بفرما توی اماده خداحافظ ممنون بفرما توی اماده خداحافظ ممنون خداحافظ سلامت دست زده ممنون زحمتش سلامت دست زده ممنون تو فکر نشدم من پروانه ساخت هزینه داشته ولی نه اینقدر هزینه زیاد است پروانه ساخت سایر باید فرم امضا کنید درد سر داره خیلی درد سر داره کدی هزینه شکلی دی بود میگم هزینه زیاد
هزینه زیاده. اون 20 میلیون بعد ما خیلی میخوایم مثلا میتونیم ستونی راستش کنیم. خیلی هم خیلی که ستونی راستش نشدیم. ما میتونیم ستونی راستش کنیم هزینه میخوب نیستیم. حالا تا بشه آقای فیلمبردار باش همون بنیاد نه؟ ها تا کارش انجام نداد چی بود؟ اون میتونم برم. برش برم نمیگید. پروانه بطوریه؟ پروانه ساخنه راحت میان زمش کن. مثلا ایگه باهات اینه برو ستون بزنی فهمت خب شرایط مالی خب چون سخته چه میتونم این کارا کنم چه ستون کار کنم باید عجیبه قدر کارم دنی دن باغ دلن دلن زن چه دنده تو حالا با آقای ابرادور صحبت کنن تا یه جای بزوره که برای کار کنی؟ ایره خواهم مردم عشقشو مثلا زنده عشقشو کار جاخشو میکنه ها چند جوریا میخوان کارخونه انجام به مثلا کارگر بورن مثلا کار چندانی هم داخل خونه نیست که انجام به خب نه میتونیش کاری نه ها وقت شو آنسنا خون میشه مثلا کارگر بجره بعضی ها بعضی هاشو خیلی خوب و خلاصه روشن باید خورده دستی ما کرد بخش دست در نکنه باش. یه خاصه ای داری خواهد آمد تایه فرقونه ایورشه بریزم یکی ده بس ایورش
صبح رنجش خالیه باز آوردن میتونن سخت ها سخته چیت نه اگر اونو برای همون کنامنش بهتری نه هر زور راحت تری ها؟ نه هر زور راحت تری همسایگان کور بزرگی امضا کنی با این ریدش مردم دیگه امضاش کن تو چی کنو همسایه نه امضا کن مثلا زاید از آن تیر تو راست کن باش مزوج جیرمون ندید با ازش دور کنیم اگه نی با اصلا هزینه‌اش خیلی پس دوزش حالا بریم صحبت کنیم با بنیاد آقا مسجد فیلم مردار برم نفسی ها. تا برم همون بنیاد خود نه مثلا گم تسین ازشو تسین یه چوما بیسی خیلی این بی اصلا خیلی زور رفتار ایگو باید این بسازی نه خب راست چگو قانونش هم اینه آقا خانه فیلم مردار ایدونا قانونش هم اینه و وظیفش عمل چی ولی خب باید هلایتش نبوزونیم یا کاری کنیم بالاخره کنیم هزینه نوریم بی خانه فیلم مردار امام نیبیاون پر چی ستونی این ستونی چندی میجلی خواه سونی خزینش بالایه چقدر میجلی خواه چقدر بنای خواه چقدر ما اوده همی چه خیلی بلوچه رو میشن Geliani براش بیسیم تا
دست چشمی خیلی خیلی خوبه. دست خراب نیست. میتونم خوش شد دست من دکل میتونم کار زرچه بشورم بندی تولیه خانه کنم نه مشکلی نه. الان یه اسکال قبل بشوری و رفت داخل کل بیر. میگم نه طوری نیست. میگم اذیت نبود بخش خواهش کردم. ایگان آقا که ندارن نگه ریکابی هم نه؟ نه زمان یادش رو بی مایه زرشوی نیستی؟ خانم باید برم کار نوری. سلامت دست در نکنی ممنون زحمت چشم خواهش کنم. خدا حافظ. خدا حافظ.